شب 14 ایول سال 2023 تقریبا ساعت 01:49 دقیقه به وقت دوشنبه در مرز تاجیکستان و افغانستان یک زمین لرزه شدید رخ داده است. مرکز این آفت طبیعی در 27 کیلومتری جنوب و غربی مرکز نویه اشکاشم ولایت بدخشان 27 کیلومتری جنوب و غربی مرکز نویه اشکاشم ولایت بدخشان افغانستان و روبروی نویه اشکاشم ولایت مختار کوهستان بدخشان تاجیکستان جایگیر شده بود. اما معلومات های مرکز های زلزله نگاری درباره اقتدار این زمین لرزه فرق می کنند. بنا به اطلاع پایگاه هایی که زمین لرزه ها را در سراسر دنیا لحظه به لحظه پیگیری و ثبت می کنند، زمین لرزه در مرز تاجیکستان و افغانستان در عمق 221 کیلومتر رخ داده، شدتش طبق جدول ریختر 4.5 بال را تشکیل داده است. اما اکسپدیسیای تجربوی و متدی زلزله نگاری وزارت حالات فوق‌العاده قزاقستان اقتدار این زمین لرزه در مرز تاجیکستان و افغانستان را 5.7 بال برابر کرده خبر داد که این آفت طبیعی در عمق 35 کیلومتر رخ داد. مرکزهای زلزله نگاری تاجیکستان این زمین لرزه را هنوز شرح ندادند. درباره کدام خسارات بر اثر این آفت طبیعی تا این ساعت گزارش به دست نرسیده است. از این قبل شب 13 ایول سال 2023 در شرق تاجیکستان در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در نزدیکی مرز این ولایت مختار با قرقیزستان زمین لرزه رخ داده بود. تاجیکستان در یک منطقه زلزله‌خیز قاره آسیا جایگیر شده، هر سال در قلمروش صدها زمین جنبی ثبت می شود.